تو معقول آورده ماشاءالله. چمرستو است تو ماشاءالله نام خدا. چکی می آوردی مخوردی دیگه. خوش خو مزنده دیگه. حالا نرم ماست را کنم بودیست. اونو بیا که ککرک بوده گی خواهی. مزدار. الان بیت چاقم شده چکار کنی؟ تو خنا شده ما مخری نالم مونی. دبلت مو اثر نمونه. دیگه شما. مش اثر نمونه. دخت نکن اثر نکنه میره بعد چاق. 2,000 years later. السلام علیکم خورای کل نازنین من که تماشا خوب باشین جور باشین آباد باشین دیگه. اینا صبح تایم است رفته بودم واکدو بس دمرانان تاوایی کلو خوش اومد بس یک دونان تاوایی گرفته بودم ماشاءالله تا خوبصورت پخته مونه زیاد خوبش پخته نه خوب باز موشر که میشن تندور مخریم روز گفت شوق کدوم گفتم بیلم زنان تاوایی گرفته بودم که چرا از این دکت کوچه بله ولی تا کوچه آوردم دیگه گرمی های ولی تا دلش نمیخواد گای ملایی میرم گو جیم است گاجر جیم منگو جیم بازی گو تایم دیگه است تخم فال گرم شده دلده میاد نمیخواه دیگه این روز گفتم بیل کوچه بیرم بلده از ناکی شرکت سکنه و قصه ناشته نمونه بجزو باد بجزو باد این چای سوزه لیمونه که کم زره دلایش واشونه اور نار گرمی نزنه اردوش ناجور شده بودم زی وقتا هر خواره که تو خونم ولاگ شم قبل تایم ناجور شده باز از من که است اردوش دو بدو ناجور شده بود طبیعت خراب شده اردویشی خولم زود تایت ناجور شده بود طبیعت زیاد خراب شده بود دیگه باز آیس کریم خورده بودم خاطر گلونایش مسئله کرده بودم بازال شکر الحمدلله کم خوبم از این روز کوچه آوردم از وجه که نه ناجورم بود ما که است از چرب بالا چیزای نر نمیدادم پرهیز کرده بودم دیگه باز این روز گفتم کوچه بیرون مگان کوچه بیرون ممی کوچه مخره دیگه ببینه کوکنجی بال نموشه کتا بگر بچه مطریات دیگه خیلانی واری کچنه واری آتش خانه که ما آتش خانه مگه دیگه واری زیست فرش زیرا موتر صاف سوترا کنم دیگه سنگ است ساعتش میشه هرچی قصد که زور لیکوید بندازیم فول زیاد صاف نمیشه باز دمنه کمرا هر چیز کم زر دارکتر معلوم میشه کم که دارک باشه لان که ما امیتر معلوم میشه او را که بنداز من بسیار دا مشکلی دمنه کمرا خود صاف نشان میده ورنه یعنی اون چیزاییه لیکن بعد من کم کم دارک است بعضی جاهایش دیگه بس دیرشته ایرم نشستم از او لیکوید والا دیگه نکی دیگه ولی ما هر وقت یا پونچا یا بس دو کشنم صاف سوترا بس فی الحال دیگه صفایی که دور اینجا شروع کنم بس کاسای من روز کمه اما تر که گفتم چیز است دیگه دیشام نخورده از این وجه که پیشین تایم سموسا خواسته بودی که چای کچموشیر کردم
سموسه کا چای خورد دولاتا باز از بعد که است یک لحظه بعدی که بشاو شد دیگه باز از بعد بچه رزم خواو رفتک تایم یازان نماز میخواندم بچه که تایم رزم خواو رفت دیگه باز مو بچه که تیخ رفتی برو کم میوه آوردی باز یم میوه خوردک دیگه یم نان نخورد خودم نان نخوردم منظور خاطر کاسا کم نشتشته باز لان امروز گفتم امروز که هستم دیپ کلینینگ والا صفایی کنم دیگه دیپ کلینینگ صفایی هر دویش دیگه یا لونار کنم دزمه باشیم دیگه One hour later. نه کنه موبایل آفرین یعنی جلوی آتش خانه باید بچه ما مشریم روز ماشاءالله خب صاح مومل بشرین دیگه ما خود دختر ندارم که بلده ما هلپ کنه چرا؟ یک لحظه اینا تای خو پاس کنه بس بعد ما قبض دور شروع کنه نه ما دروش تریم تو چرا آبلش میگیری دیگه جای صفایی شد دیگه من دک اینجا طرفی توالت ما دیگه اینجا مادر دیونه گوری شهر نم که باید که دزمه توخ کنین ماچنگا صفایی نم بزمی تر خودم چون خبرین هر جایی که کلو استعمال شد میلگی هم زیاد میشه دیگه سنگ کی لگیده باشد خود ضرور سیاه مشنه بس ما دیلی خونه مشرم که دیلی چیزا کنم لیکوید بندازم لیکن انسان دیلی که بندازم و هفته وار زیاد خوب است دیگه خرابم نموشنه ما کی است هفته में एक बार نه سوری महीने में एक बार बैला की است جاگارم زود لیکوید دفتا مملوم بز کم ذره بله مشکل مش شرکی مالت تایم کی است ایرمونم سنگ سفیده مست زود میلا من خود خورا بز نموشم آدم تنادست और कदौलाता स्कूल वो बर सर सो पे डबल मुस्त देगा तकरीबन था 2 बजे एक लाजा रिलैक्स अस्ते बास के सौलाता र ट्यूशन श दखाना माख दखानायात में दोम देगा जो قضا टाइम ندرم بلده एक्स्ट्रा ازی کارا دیگه पूरा रोज में دیگه तकरीबन कतकार تیر شده और ورم डीप क्लीनिंग वाला The next day. میخوایم کم امروز ماس مایا کنم دیگه یه مقدار سوت بند کده 2 کیلو شیر آوردم ماس نه که ماس دکانم میگیرم بس ماس دکان امی 2 دکان است کلو ماسایش تروش است بس بچه منم مخنا بچه کته ما دا غذای بچه کته خمندم بس از خاطر امروز خواستم گفتم بیل خانه ماس مایا کنم کم شیرین باشد تروش نباشد دیگه که است خوب مکانی اور خوب همه تیره باشد دیگه انشالله شیر بندازم منه دک جوش بخوره
شیر خالی کدام تایش فول تیز نمیلم هلکه میلم تاکی یکدم جوش نیا آهسته آهسته جوش باید و زیاد خوبش مایه اوتر تاکی جوش مخورم ماس خو جور منم دیگه شما که دزمه باشین دیگه کارهای خانه خورم کنم صبح دیگه داینیم پاکم 11 بجه دیگه خودشم خبرین سر صبح که روز باز میشه کد کار خواز میشه کد روزی جنجال خواز میشه دیگه لان برم طرفی صفایی مفایی خانه دیگه باشین که دزمه یعنی ماسی از من مایشته صبح دلم بخواه از یک نان بخورم صبر چرنگا مزه میده ماسی که خودم در خانه جور کردم از ما بس يقود فيش سي معي يقود فيش انت كم أقدر يعني نرتوح كم أقدر ما ده خبر ندرم شرع بس چی وجهی تشتین دفعی نفهمیدم اگر شما خبر دارین پلیز مر بگین که چرا از مکم جرا آو پیدا کرده تو خیلی کم او دارم آده امام زرنگ ماسیش خوشید ندرم لیکن آل شرکیر خودی جور کدام بس ده شوق مخرون دیگه ماسم چرا ایتر آو درک تایر ضرور مردم نه کامنت بگین دیگه امید کی از این ولاگ امروز ما خوش اومده باشد اگر خوش اومده چنل را ضرور سابسکرایب کنین اور لایک اند کامنت زیاد شما دیگه خدا حافظ